این مردم یک ذره خوف کردن که طالبان شاید مردم را بگیره بزنه دوباره یک رقم تو خوف کردن مردم خدا کشید رفتن زمین مرکز رفتن در مرکز زمین کابل رفتن. با این مردم حتی حاضر نشدن که کسی 1 میل سلا و 2 بوجی آرد یا برنج روغن مواد خوراکه به این مردم بده، این مردم مقاومت کنه. رفتار بعدیشون که ما میبینیم که تا بالا تر میشه این مردمش خوبتر است. قبلا که گفتم که اول ابتدایی آمدن هم ضربه بود، داشکه، پیکا، دیسی آنقدر ضربه بود که در فرق کو هم میبودی موجه فکر میکردی در فرق ما میخوره. این حالی که مردم تا بالا میره میگه ما برادرای شیرین تونستیم کدام گپی نداریم قضیه شما چرا کج میکنه چرا میره.